علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله بجمیع محامده كلها على جمیع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب عامله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويدع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. ثم الصلاة والسلام على محمد عبده ورسوله. ارسله بالهدى و دین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون. اوصیکم عباد الله و نفسی بتقوی الله و اتباع امره و نهیه و اخوفکم من عقابه. خودم و شما بندگان خدا رو به تقوای الهی، به رعایت حدود، به رعایت اوامر و نواهی خداوند و تبعیت از دستورات خداوند توصیه و سفارش می کنم و از خداوند برای خودم و شما طلب توفیق رعایت اوامر و نواهی الهی رو دارم. در سلسله بحثایی که در چند هفته گذشته ما داشتیم از نیاز انسان به دین آغاز کردیم و رسیدیم به این که در طول تاریخ ادیان متعددی که از جانب خداوند برای بشر فرستاده شده، پیامبران پیاپی که از جانب خداوند به بشریت داده شده و ارسال شده و پیام خدا رو برای مردم آورده اند، کاملترین دین و دین نهایی که در بردارنده سعادت بشر هست و پیام جاودان و ابدی خداوند رو با خود داره دین اسلام هست و قرآن به عنوان آخرین کتاب و آخرین نسخه شفابخشی که از جانب خداوند برای بشریت ارسال شده مصدق و مؤید و تأیید کننده کتاب‌های آسمانی پیشین و مهیمن و دارای کمال بیشتری نسبت به دستورات سابق خداوند و کتب آسمانی پیشین هست. و وعده دادیم که این کتاب نهایی، این نسخه نهایی که از جانب خداوند برای بشریت فرستاده شده است رو موضوع بحثمون قرار بدیم. ابتدا مقداری خود این کتاب رو بشناسیم پیش از آن که وارد معارف این کتاب بشیم. خود این کتاب رو، خود این نسخه نهایی که از جانب خداوند برای بشر فرستاده شده است رو مورد مطالعه قرار بدیم و بهتر نسبت به او شناخت پیدا بکنیم. خب اولین و مهمترین بحثی که درباره قرآن می شود مورد بررسی قرار داد شیوه پیدا شدن این کتاب هست، چگونگی شکلگیری این دستور خداوند هست که محل بحث فراوانی هم البته بوده. ما اینجا اشاره می کنیم به مباحث، خیلی وارد بحث‌های علمی و فنی و دقیقش طبیعتاً نمیشیم. کسانی که علاقمند باشند کتب و منابعی هست برای مطالعه و بحث پیرامون این مطالب و آراء و نظرات متعددی که درباره اون گفته شده. اینکه چگونه قرآن از جانب خداوند به دست بشر رسید زمینه بحث وحی رو پیش میاره. خب وحی پدیده مرموزی هست. چه شیوهی پیگیری شده تا پیام از جانب خداوند به بشر رسیده؟ خداوندی که مجرد محض هست، هیچ گونه در واقع شوائب مادی و وجود مادی در مورد خداوند وجود نداره، به بشری که مادی محض هست و این شیوه ارتباط و
مسیر ارتباط و اتصال خداوند به بشر چگونه قابل فهم هست. این چیزی است که کسانی که در این مورد به مطالعه پرداختند خیلی سردرگم شدند. متفکرینی هستند، اندیشمندانی هستند، معمولا خب غیر مسلمانان چنین مشکلی رو ندارند، اما غیر مسلمانانی که به این بحث وحی پرداختند نتونستند مشکل رو حل بکنند که چگونه می شود از جانب خداوند پیامی به بشر رسیده باشه. مجرد محض به مادی محض چطور میتونه ارتباط و اتصال داشته باشه؟ بین پیام دهنده و پیام گیرنده سنخیتی لازم هست که داشته باشند، اشتراک وجهی باید داشته باشند. موجود مجرد محض الهی با موجود مادی محض پیامبری چطور میتونن با هم ارتباط داشته باشند؟ این زمینه بحث شده. عده‌ای اومدن کلا انبیا رو نوابغ مصلح دونستند. خود این تعبیر نابغه مصلح در خودش انکار در واقع وحی رو هم داره. ما حالا وارد این مباحث نمیخوایم بشیم. حالا اگر به گوشه هایی از این در جلسات بعد شاید اشاره بکنیم، اون بحثایی که حالا در بین مسلمانان هم اخیراً متفکرین اومدن این گونه بحث ها رو آغاز کردند و خب حالا اشاراتی شاید در هفته های بعد بهش بکنیم. به هر حال وحی یک پدیده مرموزی هست. فهم این که چه اتفاقی میفته که پیام از جانب خداوند به بشر میرسه. وحی، خود لفظ وحی یعنی چی؟ معنای لغوی وحی در کتب لغت، وحی رو به عنوان پیام رسانی با دو ویژگی، یکی سرعت و یکی خفا، گفتن پیام رسانی سریع مخفی. وحی رو به این معنا گرفتن، پیامی که از پیام دهنده پیام گیرنده واصل میشه به صورت سریع و مخفیانه. خب طبیعتا ما دو طرف در این پدیده داریم، پیام دهنده و پیام گیرنده. پیام دهنده در این دنیا موجودات ذی شعوری که می توانند پیام دهنده باشند. خداوند هست، ملائکه هستند، انسانهای غیر پیامبر هستند، انسانهای پیامبر هستند، جنیان هستند، شیاطین هستند و پیام گیرنده هم همینطور. اینها رو وقتی ما به صورت ریاضی که حساب بکنیم، پیامی که بین یک موجود ذی شعور و موجود ذی شعور دیگر در موجودات این دنیا بخواد رد و بدل بشه، بیش از 60 مورد میشه تصور کرد که از این بیش از 60 مورد 5 موردش در قرآن ذکر شده. 5 مورد لفظ وحی به کار رفته در قرآن که پیامی داره از جانب یک موجود با شعور به یک موجود با شعور دیگر رد و بدل میشه و قرآن تعبیر وحی رو به کار برده. یک موردش یک انسان پیامبر به انسانهای دیگر پیامی رو منتقل بکنه، تعبیر وحی به کار رفته. در سوره مریم علیه السلام داره فخرج علی قومه من المحراب، اون پیامبر که ظاهرا یحیی است از محراب خودش بر قومش خارج شد. فخرج علی قومه من المحراب فاوحى الیهم ان سبحوا بکرة و عشیا. اینجا تعبیر وحی رو اوحى الیهم، اون پیامبر به بقیه مردم وحی کرد، تعبیر وحی رو به کار برده که خب مراد اون پیام، حالا با رمز و اشاره و اینها آیون در تفسیر قرآن وقتی میخواندین معنا بکنند وحی رو که یک پیامبر به بقیه مردم اوحا، این اوحا الیهم رو چطور معنا بکنند؟ میگن مثلا با یه اشاره چشمی، با یه اشاره مطلب رو رسوند خیلی سریع و مخفیانه، دیگران متوجه نشند، اشاره‌ای به اونها کرد و با این اشاره مطلب رو به اونها، که تعبیر قرآن اوحا الیهم هست. جای دیگری که باز قرآن لفظ وحی رو به کار برده، پیامی است که شیطان به شیطانهای دیگر داره. در سوره انعام می‌فرماید ان الشیاطین لیوحون الی اولیائهم، شیاطین به اولیاء خودشون، به اون پیروان خودشون یوحون،
اینجا هم باز تعبیر می‌بینیم از وحی به کار رفته که این رو مثلا حالا در تعبیری که در تفسیر و در ترجمه اینها میارن، اینجا لفظ وحی رو به عنوان القاءات شیطانی معنا میکنند، ولی قرآن میبینیم باز اینجا تعبیر وحی رو به کار برده. ان الشیاطین لیوحون الی اولیائهم لیجادلوکم. پیام هایی که از جانب خداوند به دیگران ارسال شده، پیامی که از خداوند به حیوان به عنوان یک موجود ذی شعور، حیوانات هم دارای شعور هستند و دریافت کننده پیام هستند، که تعبیر وحی به کار رفته. در سوره نحل می‌فرماید که و اوحی ربک الی النحل، خدا به زنبور وحی کرد. اوحی ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا و من الشجر و مما یعرشون، که این رو آیون در تفسیر و ترجمه قرآن اینجا وحی خدا به زنبور عسل رو به عنوان غریزه، الهام غریزی زنبور، یعنی خداوند این رو در غریزه زنبور قرار داد که بره مثلا در کوهساران و در درختان و اینها مأمن داشته باشن. اتخذی من الجبال بیوتا و من الشجر. ولی باز قرآن تعبیر وحی رو به کار برده. جایی که خداوند به انسان غیر، چهارمین مورد از کاربردهای وحی در قرآن، پیامی است که از خداوند ارسال میشه به غیر پیامبر، انسان غیر پیامبر، که باز تعبیر وحی به کار رفته. اونجا که در سوره قصص میفرماید و اوحینا الی ام موسی ان ارضعیه، اونجا که ما به مادر موسی وحی کردیم، که این رو آیون در تفسیر و ترجمه معنا میکنند اون حالت الهامی که مثلا صورت میگیره، که تعبیر قرآن وحی. با اون تعریف لغوی وحی دیدیم همه اینا درسته، یک پیامی داره از جانب یک فرد ذی شعور به فرد ذی شعور دیگری منتقل میشه، از جانب خداوند به ام موسی، به مادر موسی پیام داده شد که این موسی رو شیر بده، اگر میترسی با اون فضایی که خاطرتون هست فرعون پیش آورده بود و دنبال فرزندان تازه ولادت یافته بود که اونها رو از بین ببره، خداوند در این آیه میفرماید که ما به مادر موسی گفتیم که او رو اگر میترسی در آب رها بکن، فالقیه فی الیم، اینو در رودخانه در اون نهر رها بکن. این رو تعبیر به وحی شده. و اوحینا الی ام موسی ان ارضعیه. مورد پنجم که این تعبیر به کار رفته در قرآن، اونجایی است که خداوند به انبیا پیامی رو منتقل میکنه. انا اوحینا الیک، به رسول اکرم، انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح و النبیین من بعده و اوحینا الی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط و عیسی و ایوب و یونس و هارون و سلیمان و آتینا داوود زبورا. سلسله انبیا اینجا ذکر میکنه و به همه اینها ما وحی کردیم. اوحینا الیک کما اوحینا الی اون پیامبرا. اینم پنجمین موردی که تعبیر وحی در قرآن به کار رفته. پس از لحاظ لغوی وحی در هر یک از این پیام دادنها قابل استعمال هست، قابل به کار رفتن هست، که در قرآن کریم میبینیم 5 مورد از این کاربرد به کار رفته و در قرآن ذکر شده. این معنای لغوی وحی. اما معنای اصطلاحی وحی همون پیامی است که از جانب خداوند به انبیا ارسال بشه، که از اون موارد قرآنی که گفتیم پنجمین مورد بود، که تعبیر وحی رسالی بهش میکنند. پیامی که از جانب خداوند به رسول، به فرستادگان خداوند، رسولان داده میشه، که مرحوم علامه طباطبایی میفرمایند که ادب دینی اقتضا میکند که ما لفظ وحی رو فقط در این مورد به کار ببریم. از لحاظ لغوی درسته، موارد دیگر هم لغتاً میشه تعبیر وحی رو به کار برد،
اما مرحوم علامه طباطبایی میفرماید ادب دینی اقتضا میکنه که ما در صحبت‌های خودمون فقط اون جایی که پیام دهنده خداوند هست و پیام گیرنده انبیا هستند لفظ وحی رو به کار ببریم. لذا میبینیم در ترجمه قرآن، در تفاسیر قرآن 4 مورد دیگر رو به عنوان غریزه، به عنوان الهام، به عنوان این تعابیر رو به کار میبرند. لفظ وحی رو مختص پیام بین خداوند و انبیا میگیرند. خب حالا این پیامی که بین خداوند و انبیا رد و بدل میشه به چه صورتهایی هست، به چه اقسامی هست؟ قرآن کریم میفرماید که در سوره شورا ما کان لبشر ان یکلمه الله، هیچ بشری نیست که خداوند با او سخن بگه مگر به یکی از این صورتها. ما کان لبشر ان یکلمه الله الا وحیا مستقیم، سخن گفتن مستقیم، او من وراء حجاب، سخن گفتن از پشت پرده، او یرسل رسولا، یا سخن گفتن با از طریق پیام آوری که پیام خداوند رو به اون پیامبر میرسونه. یعنی یا وحی و ارتباط خداوند با پیامبران مستقیمه یا غیر مستقیم. غیر مستقیم من وراء حجاب، یا به وسیله ملک وحی، اون فرشته‌ای که این وحی رو از جانب خداوند میاره و به دست پیامبر میرسونه. پس ما 3 صورت وحی از خداوند به پیامبران داریم: وحی مستقیم، وحی غیر مستقیم من وراء حجاب از پشت پرده، و وحی به وسیله فرشته وحی. وحی مستقیم اونجایی است که خداوند تجلی می کند. تعبیر تجلی به کار رفته. تجلی خداوند بر فرد یا بر اون موجودی که خداوند میخواد با اون مستقیم ارتباط بگیره تعبیر به تجلی میشه. ما یه جا باز در داستان موسی داریم، اونجایی که موسی میاد از خداوند درخواست رؤیت میکنه. رب ارنی انظر الیک. قرآن در سوره اعراف میفرماید ولما جاء موسی لمیقاتنا، وقتی موسی به میقات ما اومد، به اون قراری که با خداوند داشت اومد، و کلمه ربه، خدا با او سخن گفت، قال رب ارنی انظر الیک. موسی به خداوند عرض کرد که خداوندا من میخوام تو رو ببینم، بذار من تو رو رؤیت بکنم، بذار من تو رو مشاهده بکنم. پیام از جانب خداوند اومد قال لن ترانی، منو هیچ وقت نخواهی دید، ولکن انظر الی الجبل، به این کوه نگاه کن. اون کوهی که حالا در کنار موسی بود، به این کوه نگاه کن. ولکن انظر الی الجبل فان استقر مکانه فسوف ترانی. اگر این کوه سر جای خودش باقی موند میتونی منو ببینی. خب بعد قرآن میفرماید که فلما تجلی ربه للجبل جعله دکا و خر موسی صعقا. خداوند بر اون کوه تجلی کرد، اون کوه نابود شد. فلما تجلی ربه للجبل جعله دکا و خر موسی صعقا. موسی وقتی این صحنه رو دید بیهوش افتاد که کوهی که مظهر صلابت و مظهر قدرت هست به محض اینکه خداوند بر او تجلی کرد نیست و نابود شد. جعله دکا و خر موسی صعقا. موسی از وحشت این قضیه بیهوش بر زمین افتاد. خب تجلی خداوند چنین حالت سنگینی رو داره که بر کوهی که مظهر صلابت هست وقتی خداوند تجلی میکنه کوه مندک میشه، کوه نابود میشه، نیست و نابود میشه. حالا این تجلی وقتی بر وجود مبارک پیامبر اکرم اتفاق بیفته، کوهی که مظهر صلابت هست رو تجلی خداوند نابود میکنه. وقتی این تجلی سنگین و بزرگ بر جسم پیامبر اکرم اتفاق بیفته طبیعیه که بازتاب‌هایی رو داشته باشه. روایات و گزارش‌هایی رو ما داریم که مثلا در اون سرمای مدینه همسر پیامبر عایشه نقل میکنه، میگه پیامبر وقتی بر او وحی میشد گاهی از اوقات در سرمای مدینه بدنش داغ میشد، عرق میکرد.
تو بعضی از نقل‌های تاریخی داره که در وحی بر پیامبر گوشش سوت میکشید. تو بعضی موارد داره که جسم پیامبر اونقدر سنگین میشد که مثلا پیامبر سوار اسبی بود و این سنگینی جسم پیامبر فشار می آورد بر اسب جوری که شکمش نزدیک بود به زمین بکشه. خب طبیعیه، یعنی اون تجلی الهی که کوه مظهر صلابت رو از بین میبره، این باز قدرت شخصیت پیامبر هست که تحمل میکنه. حالا گوشش سود میکشه، حالا بدنش داغ میشه، عرق میکنه، حالا بدنش سنگین میشه. اینا همون مواردیه که وحی مستقیم هست، یعنی جبرئیل در کار نیست، هیچ حجابی پرده‌ای در کار نیست، مستقیما خداوند تجلی میکنه بر پیامبر و خب جسم پیامبر چنین بازتابی رو از خودش نشون میده. اما وحی غیر مستقیم از پشت پرده، نمونه هایی که در قرآن باز ذکر شده، اونجایی است که ابراهیم در خواب میبینه که اسماعیل رو بایستی ذبح بکنه. قرآن در سوره صافات نقل میکنه، میفرماید فلما بلغ معه السعی، وقتی که اسماعیل به اون مقداری از رشد رسید که دیگه حالا میتونه اهل کار و کوشش باشه، به نوجوانی، جوانی، به این حدود سنی که رسید، قال یا بنیه، ابراهیم به او فرمود که پسرکم، یا بنیه انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری، من در خواب دیدم که تو رو باید ذبح بکنم، نظرت چیه؟ خب این وحیی بود که من وراء حجاب، یعنی در خواب، به عنوان یک رؤیا بر ابراهیم وحی از جانب خداوند بود که ابراهیم اسماعیل رو ذبح بکنه. که خب داستانش رو خودتون میدونید که ابراهیم و اسماعیل اینجا جواب میده که یا ابت افعل ما تؤمر، پدر اون امری که بهت شده انجام بده، ستجدنی ان شاء الله من الصابرین، من صبر خواهم کرد، منم اگه دستور خداوند منو میخوای بکشی من تابعم. این جواب اسماعیل هست که البته خب قصه رو میدونید که ابراهیم و اسماعیل رفتند اقدام کردند به دستور خداوند، اون عمل تحقق پیدا نکرد و اون کار گردن اسماعیل رو نبرید و فدیناه بذبح عظیم. پس این از اون موارد وحی من وراء حجاب بود، وحی دستور الهی از پشت پرده به عنوان رؤیا. در مورد پیامبر اکرم هم داریم. اون زمانی که هنوز مکه فتح نشده، در سال 6 هجری، بر پیامبر اکرم در حالت رؤیا و در حالت خواب وحی میشه. باز قرآن داره نقل میکنه در سوره فتح، میفرماید که لقد صدق الله رسوله الرؤیا بالحق، خداوند اون رؤیای پیامبر رو تصدیق کرد. و لقد صدق الله رسوله الرؤیا بالحق، که اون رؤیا چی بود؟ لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله آمنین محلقین رؤوسکم و مقصرین لا تخافون. بر پیامبر هم اون زمانی که هنوز فتح مکه سال 8 هجریه، سال 6 هجری پیامبر این رؤیا رو میبینه، دستور خداوند که حرکت کنید به سمت مکه، و خب میاند و منجر به صلح حدیبیه میشه و سال 7 میاند و این رؤیای پیامبر اتفاق میفته و قبل از اینکه مکه فتح بشه مسلمانان در امنیت وارد مکه میشند و زیارت بیت الله رو انجام میدن. پس اینم از اون سنخ وحی غیر مستقیم من وراء حجاب هست. یا باز در مورد موسی علیه السلام ما داریم اون زمانی که خداوند از بین درختی که در حال آتش و سوختن بود با موسی وحی میکنه و صحبت میکنه. در سوره طه هست ازرعا نارن، موسی آتشی رو دید، با خانواده داشت میرفت، آتشی رو بالای کوه دید، فقال لاهلهم کثوا، به خانواده گفت جا مکس کنید، اینجا مقدار وایسید، انی آنست و نارن، من یه آتیشی دارم بالای کوه میبینم، لعلی آتیکم منها بقبس او اجد علی النار هدی، برم بلکه از اون آتیش اگه بتونم یه چیزی بیارم، سرما بوده لابد، برم از اون آتیش بتونم بیارم گرم بشیم، یا یه راهنمایی از اونجا، بالاخره هدایتی، این که از کجا باید بریم، لابد توی بیابون بوده، توی صحرا بوده، گم شده بودن، سردشون بوده، از این آیه اینطور برمیاد لعلی آتیکم منها بقبس او اجد علی النار هدی.
فلما اتاها، وقتی موسی اومد کنار اون درختی که از داشت میسوخت، آتش از او بلند بود، نودی یا موسی، ندایی از جانب خداوند دریافت کرد که یا موسی انی انا ربک فاخلع علیک انک بالوادی المقدس طوی. از بین اون درختی که داشت آتش گرفته بود و شعله‌های آتش بلند بود، ندا اومد که من خدای تو هستم که دارم با تو صحبت میکنم. انی انا ربک فاخلع علیک، کفشو در بیار، اینجا سرزمین مقدسی است و تو باید به احترام این سرزمین گام برداری. اینم از اون موارد وحی غیر مستقیم من وراء حجاب که از بین درخت در حال سوختن خداوند با موسی صحبت میکنه. و قسم سوم وحی که وحی غیر مستقیم با وساطت فرشته وحی جبرئیل که از جانب خداوند مأموریت داره پیام خدا رو برای انبیا بیاره، که اکثر موارد در مورد اکثر انبیا این شیوه تحقق پیدا کرده و وحی غیر مستقیم به وسیله فرشته وحی از جانب خداوند بر انبیا صورت گرفته. در اکثر موارد ما وحی مستقیم یا وحی من وراء حجاب در مورد انبیا رو داریم، موارد کمی رو، ولی اکثر مواردی است که وحی به وسیله جبرئیل به دست انبیا میرسه. در مورد پیامبر اکرم همونطوری گفتیم هم وحی مستقیم داریم، هم وحی غیر مستقیم من وراء حجاب داریم که آیش رو خوندیم، در قالب رؤیا به پیامبر وحی شده بود، و هم وحی وسیله جبرئیل که زیاد هست. اما قرآن کریم، بحث ما راجع به قرآن بود، قرآن کریم یا از طریق وحی مستقیم به دست پیامبر اکرم رسیده یا از طریق جبرئیل. یعنی من وراء حجاب در مورد قرآن کریم نداریم که در قالب رؤیا یا چیز دیگری آیات قرآن به دست پیامبر رسیده باشه. آیات قرآن یا به طریق وحی مستقیم بر پیامبر نازل شده یا به وسیله جبرئیل پیام خداوند به دست مردم رسیده. جلسات بعد انشالله باز موارد دیگری رو در رابطه با شناخت خود قرآن به عنوان نسخه نهایی که از جانب خداوند برای بشر فرستاده شده مورد بحث قرار خواهیم داد و از خداوند می‌خواهیم به ما توفیق شناخت احکام قرآن، شناخت آموزه های قرآن و تبعیت از قرآن رو عنایت بفرماید. بسم الله الرحمن الرحیم. و العصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر.